سوال دیگر برادرها گوش اندازیم. خب یک خواهش از طرف زنها گفتن که بابای حاجی مردهای ما در روسیه هستند، در مهاجرت هستند، برای امنا یک مراجعت که همین در همو صحیفت یا در همو شبکت همین را زبس که بگذار. چی بگو؟ بگو که همونها تیز تیز بیاین. یک دویم تلفن نمیکنن، برای حرامی نکردن خودشان نکاح میکنن. ما چی کار کنیم؟ فقط سوم روان میکنن، لیکن آمدنشان یا یاد فرزنداشون چی میشود؟ بعد گفتن ما میشنویم پدر و مادراشون نمیماننشان که بیاین. خب خلاص در اینجا سخن بسیار گفته است. خواهیشان همین است برادرای عزیز و گرامی، خواهیشان همین است که بگو همونها را که تیزتر بیاین. 3 سال شد میگه، یکیش میگه 5 سال شد، یکیش میگه 11 سال شد شوهرم نمیایم. میگه بابای حاجی دادرای عزیز، من با واللهی باللهی تاللهی قسم های حانسی های که من عیناً چیزی را که می زنها به طریق سوال و تلفن بر من میکنن من به گوش شما رساندستم. میگن که اونها خودشون میروند در اونجا مقصد بگذار اگر نکاح کرده هم یک کسا بگیرن. ما چی کار کنیم؟ ما مقصد همون طغیان شهوتی که ما را غم میته، ما او شهوت را چخیل خاموش کنیم؟ یک مسئله دیگر، دیر تلفن میکنن. در همین حاضر همین قدر آسان شده تلفن کردن. یک تلفن چیه برادر عزیز؟ یک تلفن کردن چیه که بگیری تلفن کنی هفته ده، حدی اقل هفته ده یک بار اول با زنت صحبت کنی. بگذار اول با مادرت صحبت که، با پدرت صحبت که، زیرا بسیاری پدر و مادرای هست که اگر من قطعی زن صحبت کنم با تلخی و میکفه که قطعی زنش گپ زد. ما پدر و مادرمون در همین مسئله بسیار بگیم جهل و جاهلیشون بسیاره. با اونها صحبت کردی تلفن را بگیر در دست آیلت بده. حالا اینجا دا گفتن که بعضیاش بعد زنگ میزنن، بعد مادرش میگه کی یا پدرش کی خیمو آیله ما دا سلام بگو، انا بچکام آشنایی کو، خیمه سیاد سلامتم. آخی برادر اگر گپ قبیه شوه میمبری اگر قطعیمو گپ زنی، یا اگر هم مادرت یا پدرت نماند که تلفن در دست یمو بتن، نمیشود گوی پدر مادر آخی همین زنم تو چکلی که بالای ما حق داری، همین زنم بالای ما حق داره، آخیر الله معین کرده، من چیکار کنم؟ در اینجا پدر مادر اطاعت نمیکنی. اطاعت کردن اینها ترا گناهگار میکنه. بگو تلفن برد دستش بده، بگی تلفن علیا سلام علیک تبک، احوالش بپرس، کمبودیاش بپرس، دلبرداریش که او دلش شکستگی ای، او در خانه شما یک غلام ای. گفتی خود چون یک خر در خانه شما، حالا که وظیفه او نیست کو، ولی خدا توفیق شون داده، خداوند پدر و مادر خوب شون داده که میگه همون خسر خشتامن تا اون خانواده در خدمت که اگرچه این وظیفه شون نیست، اینها که میکنن برای تو مشکل ای که بگیری بگوی هزار رحمت زنک. پیامبر میگه اگر یک کس یک کروشکاوا بیاره در دستت بته،
تیز جواب شو بگردون. چیش بگو؟ جزاک الله خیرا، خدا جزای خیرت بده. یک کروشکا نه، هزارها کروشکا را در دهن مادر پدرت میریزه. تمام لباس های داده را اکا و اولاد میشوه. روزی دراز بگیم خسته و مانده میشوه. ای خدا نمیترسی؟ تو حقی را پایمال میکنی، ای خدا نمیترسی؟ یا هم آهی دل دارن، او فرزندات هم آهی دل داره. راست میگن. یکی ای سببهای دست به حرام زدن امینا انمی خود شما این که 3 سال 5 سال 11 سال یا را سراغ نمیکنین. بعضیاتون دون بیام یک عروسی بوگنی را گرفتگی قطعا اونا زندگی دارین. زن حلال پاکیزه ای که اینها مقصد در دم پیری دستی تر میگرفتگی همینا هم. من پس نمیزنم یگان ملت، لیکن آن چیزی را که برای شما برداشت داره نمی زنهای تاجیکی خودمانه. بسیاری همون زندارهایی که در همون جا هستن بپرسشان میگند که اونها با شما چی معامله میکنن. دلتانه نبره همون لوای سرخشانو، دلتانه نبره همون کسمتیکایی که چهرهاشون میکنن، دلتانه نبره همون دوخی که هم میزنن. اگر همون شرایط برای این زنها مهیا که به نام خدا از 1000 تا اونها در سکه و صورت در فسانی و در همه جهت این زنی تاجیکی ما انشاءالله ارزنده است. برای همین برادر عزیز و گرامی، زن تا گفتم که در عوض یک کروشکک آب وقتی میگه جزاک الله خیرا بگو خدا جزای خیرت تیا، تو باید بگیری بگوی زنک پدر و مادر تا خدا رحمت کنه، زنک برکت بیاوی. من بسیار اطمینان دارم زنک یک کم ترک صبر کن، انشاءالله می کارکم اندک بیبودی و یا 4 تنگک در دستم بزنه، خدا خواه حتما حرکت میکنم، میام باید خبرتون میگیرم. من هم میدونم شما ای مستی را رسیه نرفتین، لیکن با در ایجا باز ای هم همون چخیلی که یک مشکلات را مجبور کرده برآمد رفتی، اینها را هم با نزدیک شیدن و خبر گرفتن و از حال اینها پرسیدن هم این هم بزیمت برادر عزیز. با راه هوایی نمیتونی، با راههای راه قطعی. خلاص چیکاری میکنی نمیکنی برادر عزیز، باید از حال زناتون بین خبر بگیریم، زیرا که خداشون با زبانو میستن دیگر طاقت نمیتونه. دیگر مقصد این شهوت چیزی نیست برادر عزیز که پیامبر گفته است وقتی شهوت غمتون میده روزه بگیرین. این بیچاره چند روزه میگیرن؟ برای من این شکایت بر شما رسید برادر عزیز. من از همه شما به خاطر خدا اینایی که من را زنگ میزنن، مقصد اینها همه اینها را من همچون فرزند قبول دارم، همچون خواهرای منن، همچون فرزندای منن و من امروز مسئولم. همین بیچاره فقط من در زنگ میزنه که میگد که حاجی بابا که خیلی من با یک زبان عادی شیوگی تاجیکی برسانشان، شاید که یکی ننگ میکنن ناموس میکنن. بعد میدانین که نفرش بر من زنگ میزنه میگد که وقتی میگمش ای مردک آخی یادی خانه نمیکنی یا بار نمیای. بعد شما چی جواب میگین؟ بعضی هات بعد چو کردی؟ طاقت نمیکنی؟ صبر نداری؟ خطا خنک کردن در کارای برای بیرون دبو برا خنک کخته برای اجازت تده ترا ننگت گجاده ای نامرد، ترا غیرتت گجاده ای که زنی تو برای بیرون در خچه خنک کنه. تو دون بیا هم رسیه را بگیری و امکان هم داشته باشی نیایی باید هم جبوگی برخت خنک. برادر عزیز با این حرف هاتون شما میدانین که دنیاتون خراب میکنین، آخرتون خراب میکنین. تو مردنی نیستی. برای همین بسیار هرس باز میگم برادر عزیز، همین خواهرایی که شما همین ها را نمیپرسین که همین را یک بار تلفن که
این مردم ما بسیار مردمی خوبه. یک بار با یک زبانی خوب، با یک زبانی ملایم، با یک زبانی نیک با او صحبت که حقارتش نکه. ببین تو همین حقارت میکنی، یک بار هم حقارت اون میکنن. حالا که هم حقارت در حق داره، از ای روز پس من میگم شون که وقتی حقارت کرد حقارتش که. بیا برادرای خیل نکنین، بین زندگیاتون خیلی اررشباد نکنین، زندگی خوب کنین برادر عزیز. چگونه حق بالاش داری، حق بالاش داره. تلفن نمیکنن میگه، تلفن کنین برادرای عزیز و گرامی. خداوند با توفیق بعضی همو پدرهاتون بگیره. با بعضی پدرهای بدبختی هست، بعضی برادرهای بدبختی هست که با زنهای شما را دعوتی به هم خوابگی میکنه، بچه‌اش دور میبینه، دادرش دور میبینه. از نبودن اینها تا جایی که این زن دل برداری کنن، این زن مقصد گویم برای خانه برای خیلی یک زنی که در اینجا آخی ممکن نیست، مثال بودن تو در اینجا ممکن نیست، یکی یگان خبر یگان گپ نشوه، تا جایی که این زن احتیاط کنن با دعوتی به هم خوابگی میکننش. برای همین این چیزها را، این خطرها را بدانید. وقتی کار به این حد آمد، بعد میدونید تو یک عمر شرمنده ای دیگه. چیکار کرد؟ آتش قطعی زنش ساز گرفت. چیکار کرد؟ آتش قطعی زنش ساز گرفت. چیکار کرد؟ همسایه قطعی زنش ساز گرفت. برای چی؟ برای مرده خیلی 5 سال شد نمیآید. اینم یک مراجعتی بود از زنها که من بر گوش شما رسانیدم. برای همین برادرای عزیز و گرامی، حق زنها بسیار حق بلنده. ولی اینجا در ببینین من برای شما حدیث های داریم از پیغمبر نازنین که حضرت چی میگن؟ ای خدای شکره. استوصوا بالنساء خیرا فانما هن عوان عندكم. میگه با زنهاتون معامله خوب کنین، با زنهاتون سخنهای خوب بگین. آخه اینا رنگ اسیرن یا زلاج دیکنده دست شما. میگه ببینین اینها بسیار ضعیفن، اینا محتاج به شما هن. یعنی آدمی اسیر، آدمی زلاج نیک دیده که دایم بیچاره گردنکش کجای. میگه اینها در پیش شما همین خیلن. برای همین با اینها معامله خوب کنین. پیامبر سپاریشتان میتو میگه. بین در حدیث میگه سپاریشتان میتو. و حقهن علیکم ان تحسنوا الیهن فی کسوتهن و طعامهن. این حدیث ترمذی اسنادش حسن و صحیح. برادر عزیز پیامبر من چی میگه؟ میگه که حق زنها بر ذمه شما ای مردها این است که با اونها هم به زبانتون معامله خوب کنین، هم نفقش تامین کنین، هم لباسش تامین کن. سخن پیغمبر من برادر عزیز. باز پیغمبر ابو هریره میگه، جناب ترمذی اسناد حسن صحیح میگه اکمل المؤمنین ایمانا احسنهم خلقا و خیارکم خیارکم لنسائهم. پیغمبر میگه در بین همه مردکایی که در روسیه هستین کو بیرون خانه، میگه بهترین مردهای امت من، نمیگه همون کسی که یه روزده 1000 بار سبحان الله میگه، نمیگه همون مردی که 50 بار حج کرده، نمیگن مردی که ای شب تا سحر نماز میخونه، بلکه میگه بهترین مردی امت من آن کسی هست که با زنش معامله خوب داره، با زنش مراسای خوب داره، زنش حرمت میکنه. پیامبر میگه این بهترین مردهای امت منه. دیدین تعلیمات دین من چیه برادر عزیز؟ دیدین این فعل های زشتی که شما دارین، این زبان هایی که دهن یک خیلت بادی دوزخ میبراید، اینها کردارای همون شومی خطانه، این را بدی نسبت نتین و از مسلمان بودن خطان خجالت بکش که مسلمانی خیل نیست. حدیث دیگر
این حدیث ابو داود اسناد صحیح میگه. راویش ایاس ابن عبدالله ابن ابی زباب راوی حدیثه. پیامبر گفت لا تضربوا اما الله، شما زنها را نزنین. ببینین زنها تون نزنین گفت از پیغمبر. بعد میگه فجاء عمر رضی الله عنه الى رسول الله فقال زئرنا النساء على ازواجهن فرخص فی ضربهن. بعد میگه حضرت عمر آمد و گفت پیغمبر خدا ای زمانی که ما می زنکا را حرمت میکنیم بالای سر مونده برآمدن. بعد میگه پیغمبر گفت که خیلی کم کم سیاست چون کنی، مقصد نه سخیری بچینو نه ایتا ملایمی که در بالای سرت ببروید، یعنی میانه را انتخاب کنی. بعد میگه این خیلی فتوا چخیر از اندکه یک کسی فتوا بته همو بزنش گفتگی ده دیگر او زدن نمیگه چخیر زدنه دیگر همو سختترینی مشکلات بعد بالاشون جاری کردن. بعد میگه فاطاف بآل رسول الله نساء کثیر یشکون ازواجهن. بعد میگه یک توده زنها وقتی که شوهراشون عذابشون دادن، ضربشون کردن، لط و قینشون کردن، از خانه پیششون کردن، بعد میگه گردی خانه پیامبر آمدن، میگه از شوهراشون بعد شکایت کردن، گفتن حضرت آخی ایچ خیلی مردکن که روزی دراز در صحبت شما هم، آخی نخواه که حق زن همی باشد که اینقدر روزی دراز ما را خار میکنن، ذلیل میکنن. آیا همین است قانون خدا؟ همین است قانون دین؟ میگه زنها شکایت کردن پیش پیامبر. بعد پیامبرمون چی گفت؟ گفت لقد اطاف بآل بیت محمد نساء کثیر یشکون ازواجهن. بعد مردکا را جمع کرد گفت ای مردم چلی که مرا سوال میتن شکایت میکنن، گفت میدانین که یک توده زنهای زیاد خانم آمدن، ای بالاتون شکایت کردن، گفتن شما بسیار درشتی میکنین، بسیار معامله سخت میکنین، این چی کاره؟ حضرت ابوبکر چی گفت کرده؟ گفت لیس اولئک بخیارکم. گفت یقین دانین که هر زنی که ای شوهر شکایت کند این شوهر گفت آدمی خوب نیست. برادر عزیز در این مرد گفت خیر خوبی وجود نداره. برای همین برادران عزیز و گرامی شما حرکت کنین که در نسبت زنهاتان حرمت کنین. ولی بین بعضیاش میگن که پدر و مادراشون نمیمانشون که بیاین. پدر و مادر در این حالت گوش نکنین. پدر و مادری هست که خداوند حفظشون کنه، فقط هم 4 تنگه تو در کاره، رنگ روی تو دیگه در کار نیست. پدر و مادر نخواه که فرزند یاد نکنه، نخواه 3 سال 4 سال فرزند نیست، نه یا بچم نه یا مقصد همون سون ترایی که خودت نه یا تو چه خیلی پدر و مادری. اگر پدر و مادرها برادر عزیز شما را منک ننایین، شما گپی ها را نگیرین، شما بیاین نزد زنها تا نزد فرزنداتون که پیش خدا جوابگرین، پیش خدای مهربان جواب میگی.